ای کاش ما به یه آگاهی و شعور میرسیدیم که ما میمان اکوسیستم هستیم. چرا باید صاحبخونه را اذیت بکنیم؟ از بدو خلقت، از قرن حجر تا قرن اتم، به نام اشرف مخلوقات ما هم دیگه کشتیم. ای کاش ما مثل یک کبوتری به دنیا می اومدیم. ارث نزن، جوش نزن، به هر کسی که میرسی شاخ نزن. تا هستی میمان زمین، نشسته مرگ در کمین. کجای کاری بی خبر، یک قدمیت این سفر. نه چیزی با خود آوری، نه چیزی با خود ببری. دنیا ندارد هیچ وفا، بر خود مکن جور و جفا. میماند این مال و منال، تیره شود حسن و جمال. پژمرده گردد هر گلی، دیگر نبیند بلبلی. وقتی چنین از زندگی، معنی ندارد بندگی.